سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمتتونم. تو این ویدیو میخوایم در مورد لایسنس های روتر او اس یا همون لایسنس های میکروتیک صحبت کنیم. ببینیم ما برای روتر او اس نسخه معمولی و روتر او اس نسخه CHR چه مدل لایسنس هایی داریم، چجوری میتونیم لایسنس ها رو خریداری کنیم و عمر این لایسنس ها به چه صورت هست. ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. ما وقتی که یه روتر بورد رو خریداری میکنیم همراهش یه لایسنس وجود داره که لول این لایسنس، حالا در مورد لول ها صحبت میکنیم، میتونه متفاوت باشه. پس شما احتیاجی ندارین لایسنسی تهیه کنین مجزا. روی خود اون روتر لایسنس وجود داره که این یه خبر خیلی خوبیه، چون برای بعضی از وندورها شما دیوایس رو تهیه میکنین و یه هزینه خیلی بیشتری به صورت حتی سالیانه مجبورین بابت اون لایسنس بدین. آپدیت های روتر او اس به صورت لایف تایمه، یعنی شما اگه دیوایس رو خریداری کردین تا موقعی که اون دیوایس وجود داره از آپدیت های اون میتونین بهره ببرین. هر وقت خواستین میتونین به اینترنت دست بشین و اون دیوایس رو آپدیت کنین که این هم یه مزیت خیلی خوب به حساب میاد، چون برای خیلی از دیوایس های دیگه شما مجبورین اکانت داشته باشین و بابت اون اکانت یه هزینه رو به صورت سالیانه پرداخت کنین. برای معماری‌های x86 یعنی وقتی که شما میایین روتر او اس رو برمی‌دارین روی یک PC نصب می‌کنین و یا روی یک ماشین مجازی نصب می‌کنین، شما نیاز دارین که یک لایسنس تهیه کنین. اگر می‌خوایم به صورت دائمی از اون دیوایس استفاده کنین. اگر به صورت تست باشه نیازی نیست، اما اگر بخوایم به صورت دائمی و توی محیط پروداکشن از اون دیوایس استفاده کنین و نیاز داشته باشین اون دیوایس آپدیت بشه، برای مدت زمان زیادی بخواین ازش استفاده کنین، نیاز دارین که اون لایسنس رو تهیه کنین. این لایسنس رو میتونید از سایت خود میکروتیک بخرین و یا از دیستریبیوتراش بخرین. داخل خود ایران هم شما میتونید این لایسنس ها رو تهیه کنین. اگر ما بخوایم لایسنس دیوایسی که خریدیم رو نگاه کنیم، کافیه بریم تو سیستم لایسنس. اونجا یه پنجره برای ما باز میشه، شما میتونین ببینین که لایسنس این روتر به عنوان مثال یه لایسنس لول 4 هست. در مورد لایسنس ها حالا در ادامه صحبت میکنیم. لایسنس های مختلف روتر او اس توی روتر او اس نسخه معمولی در مورد CHR الان صحبت نمی‌کنیم. به این صورت هست که ما یه لایسنس لول 0 داریم که بهش میگن ترایل. این برای 24 ساعت بیشتر کار نمیکنه. شما همه قابلیت‌های میکروتیک رو میتونین استفاده کنین فقط برای 24 ساعت. اما این 24 ساعت به این معناست که شما 24 ساعت که روشن هست روترتون میتونین ازش استفاده کنین. به عنوان مثال شما میان روتر او اس رو روی ماشین مجازی نصب میکنین و ازش امروز 1 ساعت استفاده میکنین، بعد اون ماشین مجازی رو خاموش میکنین. از اون لایسنس شما هنوز 23 ساعت دیگه مونده، فقط اون زمانهایی حساب میشه که اون روتر او اس روشن باشه. یه لایسنس لول 1 داریم که بهش میگن فری دمو که شما نیاز دارین برین رجیستریشن تو سایت میکروتیک انجام بدین تا به شما این لایسنس لول 1 رو بده. لایسنس لول 2 یه لایسنسی که دیگه استفاده نمیشه، در موردش صحبت نمی‌کنیم. لایسنس لول 3 یه لایسنسی است که روی یه سری دیوایس ها وجود داره و اینو شما جدا نمیتونین خریداری کنین. این دیوایس ها معمولا دیوایس هایی هستن که به عنوان وایرلس استیشن استفاده میشن. یکی از محدودیت های مهمی که روی لایسنس لول 3 وجود داره اینه که اون دیوایس ها نمیتونن اکسس پوینت بشن. لایسنس های لول 4، 5 و 6 رو شما میتونین از سایت میکروتیک و یا دیستریبیوتورهای میکروتیک خریداری کنین. این لایسنس ها قیمتاش هم اینجا اومده 45.95 و $250 هست. لایسنس لول 4 نسبت به لایسنس لول 3 این قابلیت خیلی مهمه داره که میتونه اکسس پوینت بشه، اما هنوز یه سری محدودیت ها داره که محدودیت ها رو تو اسلاید بعدی با هم دیگه میبینیم. توی لایسنس لول 5 یه مقدار اون محدودیت ها سقفش میره بالاتر، اما هنوز شما یه سری محدودیت دارین. مهمترین محدودیت هم توی تعداد تانل هایی که میتونین داشته باشین، انواع مختلف تانل ها که در مورد تانل ها هم بعداً صحبت میکنیم. توی لایسنس لول 6 که بهش کنترلر هم میگن از همه گرونتر هست، شما هیچ محدودیت نرم افزاری ندارین و اگر هر محدودیتی وجود داشته باشه مربوط میشه به این که سخت افزار شما توانایی بیشتر از اون رو نداشته باشه. محدودیت هایی که در موردشون صحبت کردیم به این صورته. توی لایسنس لول 0 که ترایل باشه، مهمترین محدودیت همون محدودیت زمانه، یعنی 24 ساعتی که اون دیوایس روشن باشه بعدش از کار میفته و شما مجبورین دوباره دیوایس دیگه ای رو نصب کنین و اون دیوایس دیگه قابل استفاده نیستش. لایسنس لول 1 که فری دمو باشه، شما از هر کدوم از این ویژگی ها تانل های مختلف فقط یک دونه میتونین داشته باشین، اما شما محدودیت زمانی ندارین اینجا. توی لایسنس لول 3 نوع محدودیت ها متفاوت هست. اولا اینکه این لایسنس رو شما نمیتونین بخرین، به صورت پیش‌فرض روی یه سری از دیوایس ها وجود داره.
دیوایس هایی که نمیتونن اکسس پوینت باشن و معمولا توی شبکه‌های وایرلس نقش استیشن رو دارن. روی تعداد تانل ها و موارد دیگه هم محدودیت داره. به عنوان مثال وقتی شما میکروتیک رو به عنوان هات اسپات بخواید کانفیگ کنین، این یک دونه بیشتر نمیتونه یوزر داشته باشه. البته با توجه به اینکه این اصلا اکسس پوینت نمیتونه باشه، خیلی معنایی هم نداره که این دیوایس رو، یعنی دیوایسی که روش لایسنس لول 3 هست، به عنوان هات اسپات کسی بخواد کانفیگش کنه. لول های 4 و 5 و 6 گفتیم که اینا رو میتونین تهیه کنین. هزینه‌هاش هم نوشته میکروتیک اینجا، اما هر کدوم محدودیت‌های متفاوتی دارن. لایسنس لول 4 خیلی از تانل ها رو اینجا دارین نگاه میکنین 200 تا بیشتر ساپورت نمیکنه. به عنوان مثال شما اگر بخواید PPPoE تانل روش داشته باشین، 200 تانل ماکسیموم ساپورت میکنه این دیوایس. توی لول 5 این محدودیت شده 500 تا داریم میبینین. توی لول 6 هم آنلیمیتده، یعنی نرم افزار محدودیتی براتون ایجاد نمیکنه مگر اینکه سخت افزار دیگه توانایی بیشتر از اونو نداشته باشه. حالا بریم یه نگاه بندازیم به لایسنس های CHR. لایسنس های CHR متفاوت از لایسنس های روتر OS معمولی هستند. توی CHR ما 4 مدل لایسنس داریم. لایسنس فری رو داریم که شما محدودیت زمانی ندارین، اما پهنای باند رو روی 1 مگابیت پر سکند محدود میکنه. کلا میشه گفت CHR اومده محدودیت رو گذاشته روی پهنای باند. قبلا توی یک ویدیو که شما لینکش میتونید بالا ببینید در مورد روتر OS CHR صحبت کردیم. گفتیم که مناسب محیط‌های مجازی و کلاود هستش. لایسنس P1 رو داره که قیمتش دقیقاً $45 مثل لایسنس لول 4 هست. محدودیت پهنای باندش 1 گیگابیت پر سکنده. لایسنس P10 رو داره که اون محدودیتش 10 گیگابیت پر سکنده و P Unlimited رو داره که اون محدودیتی روی پهنای باند برای شما نمیذاره. حالا جدا از همه این لایسنس ها که شما میتونید تهیه کنین، یه قابلیت خیلی خوب که میکروتیک قرار داده اینه که شما میتونید P1, P10 و P Unlimited رو به صورت ترایل داشته باشین، اون هم به مدت 60 روز. شما کافیه بعد از اینکه اینو روی محیط مجازیتون که نصب کردین، سافر آیدی رو داخل اکانتی که تو سایت میکروتیک میسازین وارد کنین و درخواست یک لایسنس ترایل بدین و اون لایسنس رو روی دیوایستون اعمال کنین. بعد از اینکه اون لایسنس رو اعمال کردین، اون دیوایس به مدت 60 روز به عنوان مثال با پهنای باند 10 گیگابیت پر سکند و یا با پهنای باند آنلیمیتد کار میکنه. بعد 60 روز هم اون دیوایس از کار نمیفته. فقط محدودیتی که براش ایجاد میشه اینه که دیگه شما امکان آپدیت کردنش رو ندارین، که اگر آپدیت مهمی بیاد و یا باگ خاصی تو اون نسخه بوده باشه برای شما میتونه دردسرساز بشه. اگر بخوایم لایسنسی رو از سایت میکروتیک تهیه کنیم، باید یه اکانت تو سایت میکروتیک بسازیم. وارد اکانتمون بشیم. یه قسمت داره به اسم پرچس کی. رو اون قسمت که کلیک کنین، یه پنجره مشابه این شکل براتون باز میشه. تو این پنجره شما میتونین لایسنسی که میخواین انتخاب کنین. گفتیم L4 با P1 یه قیمت، لایسنس L5 با P10 و L6 با P Unlimited. یکی از این لایسنس ها رو انتخاب میکنین. بعد از اون نیاز داریم بیاین بگین که چه تایپی از لایسنس رو میخواین. توی قسمت دوم که سلکت کی تایپ باشه، شما اگر برای تنها یک دیوایس احتیاج به لایسنس داشته باشین، کافیه تو قسمت لایسنس کی سافر آیدی اون دیوایس رو وارد کنین. سافر آیدی اون دیوایس از کجا میتونیم داشته باشیم؟ تو قسمت سیستم لایسنس میریم. اون قسمت شما میتونین سافر آیدی دیوایستون رو ببینین. این سافر آیدی رو کپی کنین و برین توی فیلد لایسنس کی پیستش کنین. به عنوان مثال اگر شما روتر OS اومده باشین توی محیط مجازی نصب کرده باشین، از طریق وین باکس بهش وصل میشین و این سافر آیدی رو توی پنجره سیستم لایسنس میتونین مشاهده کنین. اگر هم بخواین برای یه تعداد زیادی دیوایس رو داشته باشین، میتونین تعداد اون دیوایس ها رو مشخص کنین. به اون تعداد به شما لایسنس میده که بعداً میتونین سافر آیدی ها رو وارد کنین. بعد از این شما میتونید یه سری فیچرهای اضافی داشته باشین برای لایسنستون. بعد از اون که فیچراتون رو انتخاب کردین که توی اکثر مواقع شما احتیاج ندارین به این فیچرها، لایسنستون رو خریداری میکنین از طریق پیپل و یا طرق دیگه که تو سایت میکروتیک وجود داره. بعد از اون به شما میکروتیک میاد یک کی میده. کافیه اون کی رو کپی کنین و بیاین توی پنجره سیستم لایسنس روی پیست کی کلیک کنین. به این صورت لایسنس جدید شما اعمال میشه. یه آزمایش داریم ما اینجا. از ما خواسته که یه اکانت تو سایت میکروتیک بسازیم، به این اکانتمون لاگین کنیم و توی اکانتمون چک کنیم که چجوری میتونیم یه لایسنس رو از سایت میکروتیک خریداری کنیم. این آزمایش من انجام نمیدم، اما خواهش میکنم شما حتما این آزمایش رو انجام بدین و این مراحل رو تو سایت میکروتیک چک کنین. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.